نخست سرخط خبرها. نشر تازه‌ترین آمار کرونا در هرات، 28 مورد جدید ابتلا و مرگ 4 بیمار در یک روز. خوشبینی ها نسبت پیشرفت کار پروژه تاپی، وزیر معادن میگوید سال آینده کار عملی این پروژه در هرات آغاز می شود. تداوم باران گلوله و آتش جنگ در افغانستان، در یک ماه گذشته نزدیک به 500 غیر نظامی جان باختند. از اثر این تحرکات تروریستی طالبان با تاسف که 476 تن از هموطنان ملکی ما شهید و مجروح گردیدند. تأکید ارتش آمریکا بر حمایت از نیروهای امنیتی افغان، آمریکا دو پایگاه بزرگ خود در افغانستان را حفظ می‌کند. و خبر دیگر این که سازمان ملل برای جمع‌آوری کمک جهت مقابله با ویروس کرونا فراخوان صادر کرد. باید با یک دیگر منابع خود را بسیج کنیم و به اثبات برسانیم که ما با افرادی که در لحظات بسیار تاریکی به سر می‌برند همبستگی می‌کنیم. خانم ها و آقایان سلام، وقت شما بخیر. به خبرهای این ساعت از تلویزیون چکات خوش آمدید. شما همچنین می توانید به گونه زنده و مستقیم همین نکدون از طریق وبسایت ما بیننده خبرها باشید. ریاست صحت عامه ولایت هرات اعلام کرده است که از میان 88 نمونه مشکوک ابتلا به ویروس کرونا در این ولایت نتیجه آزمایش 28 نفر مثبت گزارش شده است. بر اساس اعلامیه ریاست صحت عامه با ثبت موارد جدید شمار مجموع افرادی که به ویروس کرونا در این ولایت مبتلا شدند به 7766 نفر رسیده است. در این اعلامیه خاطر نشان شده که از میان موارد ابتلا تا کنون 309 نفر جان خود را دست داده و نزدیک به 7000 نفر هم بهبودی خود را بازیافتند. ریاست صحت عامه همچنین تصریح کرده است که وضعیت صحی 41 نفر از بیماران فعلی در این ولایت وخیم مرزوبی شده است. این در حالی است که ریاست صحت عامه به تازگی از افزایش تعداد بیماران کرونا که در وضعیت وخیم قرار دارند خبر داده است. اداره محلی هرات اعلام کرده است که بیش از 100 فرد معتاد به مواد مخدر که از ایران اخراج شده بودند بعد از سپری کردن دوره درمان به ولایت اصلیشان منتقل شدند. مونسه حسنزاده معاون امور اجتماعی و اقتصادی والی هرات میگوید که این افراد در دو مرحله به ولایات حوزه غرب، کابل و قندهار توسط اداره ترانسپورت هرات به صورت رایگان منتقل می شوند. خانم حسنزاده افسوده است که این افراد در هماهنگی با کمپ‌های ترک احتیاط خصوصی و ریاست صحت عامه از سطح شهر جمع‌آوری و در مراکز ترک احتیاط درمان شدند. بر اساس معلومات اداره محلی هرات در جریان دو ماه گذشته حدود 500 معتاد به مواد مخدر از این ولایت جمع‌آوری شدند. گفتنی است که از این میان دست کم 110 نفر آنان ساکنان اصلی ولایت همجوار بودند. محمد آرون چخانسوری وزیر وزارت معادن و پترولیم افغانستان از پیشرفت کار پروژه تاپی خبر داده و نسبت به آن ابراز خرسندی کرده است. آقای چخانسوری که در یک کنفرانس مطبوعاتی از پیشرفت این پروژه خبر می‌داد افزود در 5 ماه گذشته تحرکات لازم در پروژه تاپی انجام پذیرفته است. وی در ادامه افزود میان نهادهای دولتی و بین‌المللی و مؤسساتی که در این پروژه دخیل هستند همکاری‌های مورد نیاز انجام پذیرفته است. وزیر وزارت معادن و پترولیم افغانستان در ادامه با ابراز خرسندی اطمینان داد که تمامی چالش‌های اداری، فنی و حقوقی از مسیر پروژه تاپی برداشته شده است. وزارت معادن نشان کرد که سال آینده کار عملی این پروژه در ولایت هرات آغاز خواهد شد و با تکمیل آن افزون بر اینکه گاز کافی در اختیار کشور قرار خواهد گرفت سالیانه مبلغ 400 میلیون دلار حق ترانزیت سهم این کشور خواهد بود. وزارت امور داخله اعلام کرده است که در نتیجه حملات تهاجمی و انفجاری پیکارجویان طالب 476 غیر نظامی در جریان یک ماه گذشته کشته و زخمی شدند.
طارق آریان سخنگوی وزارت گفته است که این گروه در یک ماه گذشته به علاوه حملات تهاجمی 16 حمله انتحاری و 168 بمب را نیز در بخش‌هایی از افغانستان منفجر کرده است. طالبان تروریست در یک ماه گذشته دست به تحرکات تهاجمی زدند، به شمول 16 حمله انتحاری، 168 مورد تعبیه و انفجار ماین‌ها که از اثر این تحرکات تروریستی طالبان با تأسف که 476 تن از هموطنان ملکی ما شهید و مجروح گردیدند که یک جنایت است و نیروهای امنیتی دفاعی افغانستان در جریان یک ماه گذشته عملات تهاجمی طالبان را پاسخ دادند و به این گروه تلفات هم وارد شده است. جنرال مارک میلی رئیس ستاد ارتش ایالات متحده گفته است که وزارت دفاع آمریکا طرح کاهش نیرو در افغانستان را تصویب کرده است. رئیس ستاد ارتش آمریکا افزوده است که بر اساس این طرح آمریکا همچنان دو پایگاه بزرگ را در افغانستان حفظ خواهد کرد. همکارم گزارش می‌دهد. به دنبال دستور دونالد ترامپ مبنی بر کاهش سربازان آمریکایی از افغانستان، مارک میلی رئیس ستاد ارتش آمریکا گفته است که این کشور دو پایگاه بزرگ نظامی خود در افغانستان را حفظ می‌کند. رئیس ستاد ارتش ایالات متحده افزوده است که با این وجود وزارت دفاع آمریکا طرح کاهش نیرو در افغانستان را تصویب کرده است. رئیس ستاد ارتش ایالات متحده اعلام کرده که آنچه بعد از اجرای این طرح اتفاق افتد بر عهده دولت آینده خواهد بود. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا ماه گذشته و پس از برگزاری انتخابات در این کشور دستور داد که شمار نیروهای آمریکایی در افغانستان به 2500 نفر کاهش یابد. رئیس ستاد ارتش ایالات متحده در سخنرانی خود تصریح کرده است علاوه بر حفظ این دو پایگاه بزرگ نظامی، نیروهای آمریکایی چند پایگاه کوچک نیز در اختیار خواهند داشت. به گفته او ارتش آمریکا همچنان به دو ماموریت اصلی خود، یعنی کمک به نیروهای امنیتی در درگیری با پیکارجویان طالب و همچنین انجام عملیات ضد دشرفکنی در برابر گروه داعش و القاعده ادامه خواهد داد. با این حال رئیس ستاد ارتش آمریکا مشخص نکرده که کدام یک از پایگاه‌های نظامی در افغانستان را حفظ خواهد کرد. جنرال مارک میلی همچنین از گمان زنی در خصوص راهبرد جو بایدن رئیس جمهوری منتخب ایالات متحده در قبال افغانستان نیز خودداری کرده است. در حالی که بخشی از نیروهای آمریکایی در افغانستان آماده خروج از این کشور میشوند، هیئت‌های مذاکره کننده صلح در دوحه از توافق کارشیبی مذاکرات میان دو طرف خبر دادند. گفتنی است که توافق دو طرف مذاکره کننده صلح در دوحه مسیر را برای مذاکرات بعدی هموارتر می‌کند. جنرال مارک میلی هم از توافق به دست آمده در مذاکرات صلح میان دو طرف استقبال کرده است. رئیس ستاد ارتش ایالات متحده تاکید کرد به رغم اینکه ممکن است برخی از مذاکره با پیکارجویان طالب ناخشنود باشند، اما مذاکرات صلح اهمیت دارد. امرالله صالح معاون اول ریاست جمهوری میگوید یک عضو گروه حقانی که از سوی ریاست امنیت ملی در کابل بازداشت شده است. آقای صالح در تازه ترین اظهارات خود گفته است که فرد بازداشت شده چندی پیش یک فرمان عفو از زندان رها شده و دوباره برای انجام فعالیت حراس افکنانه در کابل دست به کار شده بود. به همین ترتیب معاون اول ریاست جمهوری تصریح کرده است که در شبانه روز گذشته با راه اندازی چندین عملیات حفر دهشت افکن دیگر نیز بازداشت شده که تحقیقات در مورد آنان جریان دارد. به گفته او یک دهشت افکن دیگر که در زندان سمنگان در تشکیلات پلیس نفوذ کرده بود نیز بازداشت شده است. امرالله صالح به تازگی تاکید کرده است که به چالش های امنیتی تمام ولایات رسیدگی خواهد کرد. به همین ترتیب در این اواخر تشهیر منفی برخی متهمان در ولایت هرات نیز آغاز شده که این روند در جهت تامین امنیت و کاهش جرایم مؤثر عنوان شده است. وزارت صحت‌عامه افغانستان از مرگ 19 بیمار مبتلا به ویروس کرونا در این کشور خبر داده است. با تایید موج دوم ویروس کرونا در افغانستان، آمار مرگ و میر مبتلایان به کرونا افزایش یافته است. روز گذشته نیز 22 بیمار مبتلا به کرونا جان خود را در این کشور از دست داده بودند که به این ترتیب آمار فوتی‌ها به 2000 نفر نزدیک‌تر شده است. در اعلامیه وزارت صحت‌عامه همچنین از آزمایش 1379 نمونه مشروع کرونا در کشور خبر داده که از این میان 276 مورد در ولایت‌های همچون کابل، قندهار، هرات و ننگرهار مثبت هستند. با
با ثبت موارد جدید شمار مجموعی مبتلایان کرونا در افغانستان به 47302 نفر رسیده که از این میان بالغ بر 37000 نفر بهبود یافتند. وزارت دفاع افغانستان اعلام کرده است که با وجود شکست بن‌بست مذاکرات بین الافغانی و ورود این روند به تعیین برنامه مذاکرات، شب گذشته 6 ولایت کشور گواه نبرد میان طرفین بودند. فواد امان، معاون سخنگوی وزارت دفاع افغانستان میگوید در نتیجه درگیری‌های شب گذشته و حملات متقابل نیروهای امنیتی 149 عضو پیکارجان طالب از پای در آمده و 28 نفر هم زخمی شدند. آقای امان تصریح کرد که ولایت‌های هلمند، قندهار، میدان‌وردک، اروزگان، فاریاب و هرات گواه نبردهای خونین بودند، هرچند که آماری از تلفات نیروهای دولتی ارائه نکرده است. وی در ادامه افزود پیکارجان طالب روز گذشته پاسگاه‌های نیروهای امنیتی در ولسوالی‌های ژیری، دند و معروف را در ولایت قندهار هدف قرار دادند که با دفاع نیروهای امنیتی مواجه شدند. در نتیجه دفاع نیروهای هوایی و حمایت نیروهای هوایی ارتش 85 مهاجم کشته و 18 نفر از آنها مجروح شدند. حملات خونین و شعله‌ورتر شدن آتش جنگ در حالی است که هیئت‌های مذاکره کننده دولت و پیکارجان طالب رسما شکست بن‌بست مذاکرات را تایید کردند. سرور دانش، معاون دوم ریاست جمهوری افغانستان، در اظهاراتی از شکست بن‌بست مذاکرات بین الافغانی استقبال کرده و نهایی شدن کارشیوه مذاکرات و اصول اولیه را گامی مهم و مؤثر عنوان کرده است. آقای دانش در ادامه افزود پس از 70 روز انتظار و امید توافق طرفین روی کارشیوه ابتدایی عبور از یک خانه مهم بوده است. آقای دانش با تاکید بر اینکه این پیشرفت را به فال نیک می‌گیرد، موفقیت هیئت دولت را تبریک گفته و گفته است که این هیئت با متانت و بردباری و با منطقی محکم از خواست‌های ملت و دولت دفاع کرده است. معاون دوم ریاست جمهوری افغانستان در ادامه با اشاره به گام‌هایی که دولت برای رسیدن به این مرحله برداشته، ابراز امیدواری کرد که در مراحل بعدی روی برقراری آتش بس و احیای اعتماد ملت افغانستان تمرکز شود. شایان ذکر است شب گذشته هیئت‌های مذاکره کننده دولت افغانستان و پیکارجان طالب رسما توافق روی اصول اولیه مذاکرات را تایید کردند. وزارت مالی افغانستان از کمک 100 میلیون دلاری یک بانک انکشاف آسیایی به این کشور خبر داده تا در مسیر مبارزه با تأثیرات منفی اقتصادی ناشی از ویروس کرونا به مصرف برسند. در اعلامیه وزارت مالی آمده است که این پول در بخش مبارزه با کرونا و تأثیرات اقتصادی منفی آن و همچنین بهبود مسئولیت اجتماعی و تقویت نظام صحی در این کشور صرف خواهد شد. بانک انکشاف آسیایی نیز با انتشار اعلامیه گفته است که کمک اختصاص یافته نظام صحیح، حکومتداری و مبارزه با فساد اداری افغانستان را تقویت خواهد کرد. این در حالی است که این بانک میزان فقر در کشور را برای سال 2017 برابر با 55% و برای سال جاری برابر با 72% اعلام کرده است. پیش از این بانک جهانی نیز ده ها میلیون دلار را برای مبارزه با تأثیرات اقتصادی ناشی از ویروس کرونا به افغانستان کمک کرده بود. اداره خدمات مخابراتی افغانستان یا اترا در تازه‌ترین اظهارات خود گفته است که بیش از 65% ولایت اروزگان شبکه مخابراتی فعال ندارد. جاوید اخپلواک، مسئول اترا در اروزگان میگوید تنها 35% این ولایت زیر پوشش مخابراتی قرار گرفته و سایر مناطق به دلیل تهدیدات پیکارجان طالب نمیتوانند خدمات 24 ساعته داشته باشند. وی در ادامه افزود در ولسوالی‌های چوره و دهراوود پس از 4 سال ارائه خدمات مخابراتی آغاز شد، اما پیکارجان طالب از اجرای درستان جلوگیری کردند. این در حالی است که پیکارجان طالب در شمار دیگر از ولایت‌های کشور سبب ایجاد اختلال در پوشش شبکه‌های مخابراتی و ارتباطی مردم می‌شوند.
بینندگان گرامی، پس از میان برنامه کوتاه با ادامه خبرها در خدمت شما خواهیم بود. سازمان ملل برای جمع‌آوری کمک‌های بشر دوستانه جهت مقابله با پیامدهای شیوع ویروس کرونا بر صدها میلیون نفر در سراسر جهان فراخوان داده است. این سازمان همچنان نسبت به سطح نگران کننده گرسنگی در 7 کشور جهان به شمول افغانستان که در صورت عدم دریافت کمک ممکن است سال آینده در قحطی فرو روند هشدار داده است. سازمان ملل متحد یک بسته بی سابقه 35 میلیارد دلاری را برای فراهم کردن کمک‌های بشردوستانه در سال 2021 برای نجات 160 میلیون نفر در جهان درخواست کرده است. بر اساس معلومات سازمان ملل، بحران ناشی از کرونا شمار افراد نیازمند به کمک‌های بشردوستانه در جهان را در سال آینده میلادی به رقم بی سابقه 235 میلیون نفر افزایش خواهد داد. با این حال مارک لوکوک، معاون دبیر کل سازمان ملل، گفته است این افزایش تقریباً به طور کامل ناشی از ویروس کرونا است. افرادی که در لبه پرتگاه زندگی می کردند به شدت و به صورت نامتناسب تحت تأثیر افزایش قیمت مواد غذایی، کاهش شدید درآمد، قطع برنامه های واکسیناسیون و تعطیلی مکاتب قرار گرفتند. هدف از مبلغ مورد درخواست سازمان ملل کمک رسانی به 160 میلیون نفر در 46 کشور جهان است که با گرسنگی، درگیری آوارگی، پیامدهای تغییرات آب و هوایی و بیماری کرونا روبرو هستند. سازمان ملل ضمن اعلام اینکه در پایان سال جاری میلادی امکان دارد 270 میلیون در سراسر جهان از ناامنی شدید غذایی رنج ببرند، نسبت به احتمال وقوع چندین قحطی نیز هشدار داده است. بر علاوه این که مردم یمن، بورکینافاسو، سودان جنوبی و شمال شرق نیجریه در آستانه قحطی قرار دارند، احتمال دارد ساکنان مناطق دیگری از جمله افغانستان و منطقه ساحل در غرب آفریقا نیز بسیار ضعیف و ناتوان باشند. در همین حال آنتونیو گوترش، دبیر کل سازمان ملل، نیز در این خصوص گفته است: با این حال بحران از پایان خود دور است و در حالی که پیامدهای کرونا در جهان ادامه دارد، بودجه های کمک بشردوستانه با کمبود شدیدی روبرو هستند. باید با یکدیگر منابع خود را بسیج کنیم و به اثبات برسانیم که ما با افرادی که در لحظات بسیار تاریکی به سر میبرند همبستگی میکنیم. قابل یادآوری است که در سراسر جهان تاکنون 63 میلیون مورد ابتلا به ویروس کرونا ثبت شده است. همچنین نزدیک به 1.5 میلیون نفر جان باختن و 10 میلیون نفر شغل و زندگیشان را از دست دادن. بر اساس معلومات سازمان ملل، 10 کشور دیگر نیز با چالش‌های شدید روبرو‌اند و نیاز به حمایت بیشتر دارند. مرور دوباره بر سر خط خبرها. نشر تازه‌ترین آمار کرونا در هرات: 28 مورد جدید ابتلا و مرگ 4 بیمار در یک روز. خوشبینی ها نسبت به پیشرفت کار پروژه تاپی: وزیر معادن میگوید سال آینده کار عملی این پروژه در هرات آغاز می شود. تداوم باران گلوله و آتش جنگ در افغانستان: در یک ماه گذشته نزدیک به 500 غیر نظامی جان باختند. از اثر این تحرکات توریستی طالبان، با تاسف که 476 تن از هموطنان ملکی ما شهید و مجروح گردیدند. تأکید ارتش آمریکا بر حمایت از نیروهای امنیتی افغان: آمریکا 2 پایگاه بزرگ خود در افغانستان را حفظ می‌کند.
و خبر دیگر این که سازمان ملل برای جمع‌آوری کمک جهت مقابله با ویروس کرونا فراخوان صادر کرد. باید با یک دیگر منابع خود را بسیج کنیم و به اثبات برسانیم که ما با افرادی که در لحظات بسیار تاریکی به سر می‌برند همبستگی می‌کنیم. بینندگان گرامی، این بود خبرهای این ساعت که تقدیم حضورتان شد. شما می توانید 7 روز هفته و 24 ساعت شبانه روز مهمترین خبرهای افغانستان، منطقه و جهان و به خصوص مهمترین خبرهای حوزه جنوب غرب کشور را از طریق وبسایت تلویزیون چکار دنبال کنید. در هر جای جهان زندگی می کنیم بدون محدودیت زمانی و مکانی. با مراجعه به وبسایت تلویزیون چکار شما می توانید برنامه‌های ما را به گونه زنده و مستقیم تماشا کنید. تشکر از همراهیتان با سرویس خبری این ساعت. تا درود دیگر، بدرودتون.